گفتم کیم دهان و لبت کام ران کنند. گفتم کیم دهان و لبت کام را کنند. گفتا بچشم مائی پلیشر. گفتا بچشم ہرچی تو گویی، ہرچی تو گویی چنان کنند. گفتم خراج مصر طلب می کند لبت. گفتم خراج مصر طلب می کند لبت. گفتاں در این معاملکم ترزیاں کنند. گفتم به نکته دهنت خود کی بردرا. گفتم به نکته دهنت خود کی بردرا. گفت این حکایت است که با نکته دان کنند. گفتم صنم پرست مشو باسمد نشی. گفتم صنم پرست مشو باسمد نشی. گفتا بکوی عشق ہم این و ہم آن کنند. گفتم ہوائے میکده غم می برد ز دل. گفتم ہوائے میکده غم می برد ز دل. گفتا خوشان کسان که دلی شادمان کنند. گفتم شراب و خرقه نه آیین مذهب هست. گفتم شراب و خرقه نه آیین مذهب است. گفت این عمل به مذهب پیر مغان کنند. گفتم زلال نوش لبا پیر را چه سود. گفتم زلال نوش لبا پیر را چه سود. گفتا ببوسه شکرنش جوان کنند. گفتا ببوسه شکرنش جوان کنند. گفتم که خواجه کی بسر حجله می رود. گفتم که خواجه کی بسر حجله می رود. گفت آن زمان که مشتری و ما کران کنند. گفتم دعای دولت او ورد حافظ است. گفت این دعا ملائکه هفت آسمان کنند.